رادیو ممنوعه. رادیو ممنوعه. سلام عرض میکنم خدمت تمام مخاطبین عزیز چنل رادیو ممنوعه. امروز اومدیم تا براتون داستان یکی از اعترافات عزیزان رو بگیم. ضمناً این رو بگم که برای حفظ آبروی اشخاص اسمهایی که در داستان گفته میشه با اسمهای حقیقی متفاوته. قبل از اینکه بریم سراغ داستان یادتون نره چنل رو سابسکرایب بکنید و اگر از داستان خوشتون اومد ویدیو رو لایک بکنید و اعترافات خودتون رو میتونید به چنل تلگرام ما که آیدیشو در دیسکریپشن میذارم بفرستید. زن 26 ساله‌ای که در پی شکایت همسرش مبنی بر خیانت به کلانتری احضار شده بود، در حالی که حسادت‌های زنانه را عامل اصلی تیر روزی‌هاش میدونست، به مشاور و کارشناس اجتماعی کلانتری میرزا کوچکخان مشهد گفت: تحصیلات دبیرستان را به پایان رسانده بودم که با فریبرز آشنا شدم. به همین دلیل قید ادامه تحصیل را زدم و درگیر عشق خیابانی شدم. خیلی زود ارتباط تلفنی ما به دیدارهای مخفیانه کشید. با آنکه از آبروریزی و رسوایی و افشای این ماجرا ترس داشتم، اما از این لذت‌های زودگذر چشم‌پوشی نمی‌کردم. تا اینکه بالاخره خانواده فریبرز با اصرار او به خواستگاریم آمدند و در همان جلسه اولین دیدار خانوادگی رضایت خودشان را با ازدواج ما اعلام کردند. در واقع آنها به انتخاب پسرشان احترام گذاشتند و گفتند ما نظر خاصی نداریم و به تصمیم پسرمان احترام می‌گذاریم. این در حالی بود که مراسم عقد کنان من و فریبرز با مراسم جشن نامزدی برادرم و نوشین همزمان شد. برادرم تحصیلات دانشگاهیش را در رشته مهندسی عمران به پایان رسانده بود و با دختری ازدواج کرده بود که در خانواده‌ای مرفه و بالای شهر زندگی می‌کرد. ولی سطح فرهنگی و اقتصادی خانواده فریبرز تقریباً همسطح خانواده ما بود. همین عامل باعث شد که من به عنوان خواهر شوهر همواره به زن برادرم حسادت کنم. با آنکه فریبرز برای سعادت و خوشبختی من هر کاری انجام میداد، اما من توجهی به تلاش‌های او در زندگی نداشتم، چرا که حتی هدیه‌های برادرم برای همسرش مرا زجرکش می‌کرد. خلاصه در حالی جشن عروسی ما برگزار شد که فریبرز پی به حسادت‌های من برده بود و خانواده‌اش سردی رابطه ما را کاملا درک می‌کردند. اگرچه شب عروسی مقابل تصاویر دوربین‌های عکاسی و فیلمبرداری ژست‌های متفاوت همراه با ناز و اشوه‌های زنانه می‌گرفتم، اما همه اینها ظاهرسازی بود، چرا که به سر و وضع همسر برادرم که به آرایشگاهی گران قیمت رفته و جواهرات را به سر و گردنش آویخته بود با حسرت و رنج نگاه می‌کردم. اگرچه فریبرز هر شب با یک شاخه گل به منزل می‌آمد و ساعت‌های زیادی را اضافه کاری می‌کرد، اما نگاه‌های عاشقانه‌اش برایم بی‌معنی بود. فریبرز مرا ترغیب به بارداری می‌کرد تا شاید وجود فرزندی زیبا رابطه ما را استحکام بخشد. اما من مخالف این موضوع بودم، تا اینکه در فضاهای مجازی با گروه‌های مختلط آشنا شدم که هفته یک بار در یکی از پارک‌ها یا کافه رستوران‌های مشهد قرار می‌گذاشتند و چند ساعتی را خوش می‌گذراندند. سپس تصاویر و تعریف و تمجید از این دوره همی را در کانال به اشتراک می‌گذاشتند. بیشتر آنها زنانی مطلقه یا مجرد بودند که از نظر اخلاقی و حلال و حرام‌ها چیزی را رعایت نمی‌کردند. بالاخره حدود 6 ماه طول کشید تا وجدانم را زیر پا بگذارم و با این گروه ها همراه شوم. در همین حال مجلس عروسی برادرم نیز نزدیک بود و من قصد داشتم به خاطر چشم و همچشمی سعادت‌های زنانه در این مجلس خودنمایی کنم، چرا که برادرم برای کادوی عروسی همسرش پراید 0 خریده بود، ولی فریبرز توان مالی پرداخت هزینه‌های لباس یا حتی آرایشگاه گران قیمت را نداشت. به همین دلیل موضوع رو برای پسر جوانی بازگو کردم که در یکی از قرارهای کافه گروه با اون آشنا شده بودم. 3 روز که از خانواده مرفه بود، نه تنها همه هزینه‌های لباس و آرایشگاه منو پرداخت، بلکه حمایت‌های مالی دیگه‌ای از من کرد تا نزد زن برادرم چیزی کم نیارم. ولی با وجود این سیروس هم خواسته های نامتعارفی داشت که باید به اونها پاسخ میدادم. این بود که همسرم از تصاویر گوشی همراه و دروغ‌هایی که برای حضور نداشتن در منزل سرهم می‌کردم پی به این رابطه خیابانی برد و از من شکایت کرد. اما ای کاش معنای نگاه‌های عاشقانه او را می‌فهمیدم. یک استکان بوسه داغ، یه بشقاب بزرگ عشق بی پیرایه، یک پیاله گل سرخ، یک کف دست نان صداقت. از شکر خودت هم کمی بریز تا شیرین شود. این صبحانه عشق است، با تو خوردن صفا دارد. تا داستان بعدی همراه رادیو ممنوعه بمونید.
They say, oh my God, I see the way you shine. Take your hand, my D, and place them both in mine. You know you stopped me dead while I was passing by. And now I beg to see you dance just one more time. Ooh, I see you every time. And oh my, I like your style. Ooh, you make me wanna cry. And now I beg to see you dance just one more time. Dance for me, oh. You never see anybody do the things you do before. Move for me, hey. If you're done, I'll let you do it all again. I said, dance for me, oh. You never see anybody do the things you do before. Move for me, hey. And when you're done, I'll make you do it all again. I said, oh my God, I see you walking by. Take my hands, my D, and look me in my eyes. Just like a monkey, I've been dancing my whole life. Are you just beg to see me dance just one more time? Ooh, I sing you every time. And for my I like your style. Ooh, you make me wanna cry. And now I'm ready to see you dance just one more time. So they say, Dance for me, oh. And you never see anybody do the things you do before. Move for me, hey. If you're done, I'll let you do it all again.